حیدریم قلندرم هستم بنده مرتضی علی هستم حیدریم قلندرم هستم بنده مرتضی علی هستم It's 5:10 a.m. زبانم نعره حیدر بود این نماز عشق واجب تر بود زبانم نعره حیدر بود این نماز عشق واجب تر بود کرا مولا منم مولا علی ای عزیزان قول پیغمبر بود عزیزان قول پیغمبر بود زبانم نعره حیدر بود نماز عشق واجب بود زبانم نعره حیدر بود نماز عشق واجب بود علی شد حق مجسم فکر کن ذکر مولا شد عبادت ذکر کن علی شد حق مجسم فکر کن ذکر مولا شد عبادت ذکر کن ذکر او از هر عمل بهتر بود نماز عشق واجب بود زبانم نعره حیدر بود نماز عشق واجب بود زبانم نعره حیدر بود نماز عشق واجب بود جان من جانان من مولای من دین من ایمان من دنیای من جان من جانان من مولای من دین من ایمان من دنیای من مومنان آدھے جہان رہبر بود نماز عشق واجب بود زبانم نعره حیدر بود نماز عشق واجب بود زبانم نعره حیدر بود نماز عشق واجب بود ادارامانی و تفسیر کیست دین حق را سر بسر تقدیر کیست جلوس فعلا دبله همز جوائنٹ روڈ کی اپنی روڈ و بروری روڈ را دیکھ دیگه واصل مونه فعلا بله امزور طرفی پشتونخوا چوک راییمو از پشتونخوا چوک بعد باز همی راه اعلام میشه باز موتورسایکل ها مستقیم طرفی مریاباد میره زبانم نعره حیدر بود نماز عشق واجب بود زبانم نعره حیدر بود نماز عشق واجب بود خیبر و خندق چنین بدروهونه ذوالفقار اجداد حق را زیب و زین
बाजते हुआ ज़माना मना रहे हैं हुआ नमाज़े इश्क बाजते हुआ ज़माना मना रहे हैं हुआ नमाज़े इश्क बाजते हुआ हम सरश बिनते हबीबे के प्रिया मर गए कोनेन खैरुल निसा हम सरश बिनते हबीबे के प्रिया मर गए कोनेन खैरुल निसा मलाइक बरदरश नौकर बुआ नमाज़े इश्क बाजते हुआ ज़माना मना रहे हैं हुआ नमाज़े इश्क बाजते हुआ ज़माना मना रहे हैं हुआ नमाज़े इश्क बाजते हुआ नूर चश्मा नश हुसैन हम हसन नूर शब्द कुलील ज़ाते पंजतर नूर चश्मा नश हुसैन हम हसन नूर शब्द कुलील ज़ाते पंजतर हर यकश पर अहल हक सरवर बुआ नमाज़े इश्क बाजते हुआ ज़माना मना रहे हैं हुआ नमाज़े इश्क बाजते हुआ ज़माना मना रहे हैं हुआ नमाज़े इश्क बाजते हुआ सलमान शुदान या अली गुफ्तान दो ईमान शुदान चादरश में समो सलमान शुदान या अली गुफ्तान दो ईमान शुदान गुलामी خو دسته رسیده د مریابادی فعلا د ای طرفی اولی دسته است خاطری که مو کارد میڈیا داره اجازه از ماست که مو پیش بری بس دیگه آدم زیاد اجازت نداره بس پیش از دسته کسته زلجنا میره همین یک اسب که اینجا جور کرده در شکل زلجنا او رو میره باز او رو ما شما نشان میدیم نمازی عشق باجته هوا فدان و شاد چون مولا علیست در قیامت دستگیر مالیست فدان و شاد چون مولا علیست در قیامت دستگیر مالیست در دلم نه خوف از محشر بود حسین امروزم زنده است و فکر حسینی انشالله تا قیامت زنده است تا وقتی که حجت ابن الحسن ظهور نکده انشالله ای ازاداران مظلوم کربلا مقاومت من خلاف ظلم و مردم را نشان میده که حسینیت امروزم درگاه مردم زنده است نمازی عشق واجب هوا نمازی عشق واجب هوا نمازی عشق واجب هوا الله أكبر سبحان رب كذلك الله ربنا الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده
الإسلام والمسلمين واخذل الكفر والكفار والملحدين اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أعوانه وأنصاره. خب فعلا امی نمازی که در روز عاشورا موشه اینجی 2 نماز از پشت دیگه شد نفر زیاد امروز هم ده و از اینجی او طرف درو کاردیز داره ما ده ویدیو کاردی ویدیوش نمیگیرم از خاطری که پیشنه ویدیو زیاد ریکوست که دادین کمی چیزا را منی ویدیو نایرین از او خاطر ما یک دفعه اور منی ویدیو نوردم. از جلوس برش دی علی ده یک جای نان خورده دیگر بچه همیشه یک جایی طرف گلستان تاون طرف همیشه نظر است باز مو نان خورده از این باز مو طرف دروری بس حسین جان نادر گرد پای زوار حسین جان بندن باشی ای ازادار حسین جان نادر گرد پای زوار حسین جان نباشی ای ازادار حسین جان موهب امام ازادارنم هر قدم کمک و همکارنم مشک سکینه را د عالم دیده یکدا هم د علم دارنم فخر دو بازوی علمدار حسین جان بنده نباشی ای ازادار حسین جان نادر گرد پای زوار حسین جان بنده نباشی ای ازادار حسین جان نادر گرد پای زوار حسین جان بنده نباشی ای ازادار حسین جان عشق خدا شرط و اصول سحر خود از زیارت و قبول سحر ذکر خدا لبا طهارت کدو مقصد خانواد رسول سحر سجدن خالق را طرفدار حسین جان بنده نباشی ای ازادار حسین جان نادر گرد پای زوار حسین جان بنده نباشی ای ازادار حسین جان نادر گرد پای زوار حسین جان بنده نباشی ای ازادار حسین جان نباشی ای ازادار حسین جان نباشی ای ازادار حسین جان